این نون قندی رو با کمترین مواد، بدون ورز دادن و بدون استراحت خیلی راحت آماده کردم. سلام خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. یه نون قندی فوق‌العاده داریم که بافت داخلش نرمه، بافت بیرونش یه مقدار خیلی کم ترده و عطر بی‌نظیری داره. بریم که با هم درستش کنیم. در ابتدا 80 گرم ماست، 80 گرم روغن مایع و 90 گرم شکر رو داخل ظرف ریختم و با همزن دستی در حد مخلوط شدن هم میزنم. بهتره که ماستتون ماست شیرین باشه. این نون قندی رو همونطور که گفتم خیلی سریع، راحت و با کمترین مواد میتونید تهیه‌اش کنید. همونطور که میدونید نون قندی یه نون نوستالژی ایرانیه که خیلی طرفدار داره و کنار یه استکان چای سر میز صبحانه حسابی میچسبه. بعد از اینکه مواد کاملا با هم مخلوط شدن، بیکینگ پودر و آرد رو اضافه میکنیم. توی این قسمت هم زدن مواد فقط در حدی هستش که شکر یه مقدار داخل موادمون حل بشه. زیاد نیاز به هم زدن طولانی نداره. 200 گرم آرد و 6 گرم بیکینگ پودر رو من از قبل یه بار الک کردم و مجدد روی موادم یه بار دیگه الک میکنم. اگر که دوست داشتید نون قندی شما یه مقدار حالت عطر شیرینی داشته باشه، میتونید بهش نوک قاشق چایخوری وانیل هم اضافه کنید و یا حتی میتونید یه مقدار بهش زعفرون بزنید و از ادویه های دلخواه خودتون هم میتونید استفاده کنید. اما خب حالت نوستالژی و سادهش همین رسیپی هستش که من در خدمتتون قرار دادم. بعد از اینکه مواد رو اضافه کردید مجدد هم بزنید تا جایی که خمیر یه مقدار جمع بشه. من در ادامه دستکش دستم میکنم و خمیر رو با دست جمع میکنم. این خمیر اصلا نیازی به ورز دادن نداره، فقط در حدی که جمع بشه کافیه. اگر احساس کردید که خمیرتون خیلی شل هست، میتونید کم کم در حد 1 قاشق یا 2 قاشق غذاخوری آرد رو بهش اضافه کنید، اما خیلی خمیرتون نباید سفت و خشک بشه. همونطور که گفتم بعد از اینکه خمیر رو جمع کردم اون رو داخل سینی فر میذارم. دوستان اگر که از فر گازی استفاده میکنید، دمای فر برای پخت این نون باید 200 درجه سانتیگراد باشه و اگر از فر برقی استفاده میکنید 180 درجه سانتیگراد. حتما از قبل 1 ربع تا 20 دقیقه فرتون رو کامل گرم کرده باشید و بعد این خمیر رو بذارید داخل فر تا پخته بشه. من داخل سینی فر رو یه مقدار کم چرب کردم، کاغذ روغنی پهن میکنم و خمیرم رو داخل سینی به صورت دایره‌ای پهن میکنم. شما هر شکلی که دوست داشتید میتونید به خمیرتون بدید. اگر موقع وردن کشی احساس کردید که یه مقدار خمیرتون به وردن میچسبه، میتونید خیلی کم روی کارتون رو روی خمیر رو یه مقدار آرد پاشی کنید، خیلی خیلی کم، مثل حالتی که با نمک پاش میخواید نمک بپاشید، در اون حد کافیه. آرد رو بریزید روی خمیرتون و بعد با وردن به راحتی میتونید خمیرتون رو باز کنید. ضخامت خمیر حدود 3 تا 4 میل باشه کافیه و بعد از اینکه خمیرتون رو باز کردید روی خمیرتون رو با چنگال طرح بزنید. برای رومال هم از شیر ساده استفاده کنید. یه مقدار سطح کارتون رو با شیر دمدار کنید و روی نونتون رو کنجد بپاشید و بذارید داخل فری که از قبل با دمای 200 درجه فر گازی و 180 درجه فر برقی گرم شده به مدت 15 تا 20 دقیقه. زیر نونتون که طلایی شد پخت شما کامل هست و باید نون رو از داخل فر خارج کنید. اگر روی نونتون تا زمان پخت کامل رنگ نگرفته بود 1-2 دقیقه هم گریل بالا رو روشن کنید. اگر از این سبک آموزش ها خوشتون میاد پیشنهاد میکنم دیدن این ویدیوها رو هم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.